انتشار نتایج اولیه از بررسی نمونه‌های سیارک ریوگو. پس از گذشت بیش از یک سال از آورده شدن نمونه‌ای از سیارک ریوگو به زمین توسط کاوشگر ژاپنی هایابوسای 2، تیمی از دانشمندان بین‌المللی نتیجه مطالعات اولیه خود از این سیارک را منتشر کردند. تحقیقات دانشمندان نشان می‌دهد سیارک ریوگو غنی از کربن است و به همین دلیل رنگ آن بسیار تیره شده که همین امر باعث شده این سیارک تنها 2% از تشعشعات خورشید را منعکس کند. مواد تشکیل دهنده این سیارک با منافذ زیاد، مواد معدنی شبیه به خاک رس، کربنات‌ها، آهن و عناصری است که به حالت گاز در می‌آیند. ریوگو به دلیل اینکه از ابتدای تشکیل منظومه شمسی دست نخورده باقی مانده، حاوی اطلاعات مهمی از چگونگی تشکیل منظومه شمسی است. ارتباط میان تکامل پرندگان امروزی و دایناسورها. بررسی‌های پیشین نشان داده بود که پرندگان امروزی از نسل مستقیم دایناسورها هستند، اما تحقیقی جدید زوایای بیشتری از این ارتباط را فاش کرده است. در سال 2000 فسیل یک تخم دایناسور در چین کشف شد و در سال 2010 محتویت آن که حاوی یک جنین کامل دایناسور بود مشاهده شد. این جنین دایناسور که قدمت آن به 72 تا 66 میلیون سال قبل برمیگردد، اوویراپتروسو نام دارد. این دایناسور از نوع دایناسورهای پردار بوده اما قابلیت پرواز نداشته است. طول بدن جنین دایناسور به 27 سانتی متر میرسد، اما حالت خمیده و حلقه زده آن باعث آغاز تحقیقات جدید شد. دانشمندان انگلیسی و چینی پی بردند حالت بدن این دایناسور بسیار شبیه به وضعیت فیزیکی جنین پرندگان امروزی است. مشاهده وضعیت فیزیکی این جنین نشان می‌دهد بسیاری از ویژگی‌های پرندگان امروزی نخستین بار در دایناسورها تکامل پیدا کرده است. صدور مجوز داروی تزریقی پیشگیری از اچ‌آی‌وی. سازمان غذا و داروی آمریکا مجوز استفاده از نخستین داروی تزریقی برای کاهش خطر ابتلا به اچ‌آی‌وی را صادر کرد. این دارو که آپراتود نام دارد می‌تواند جایگزین قرص‌های پیشگیری از اچ‌آی‌وی شود که باید به شکل روزانه مصرف شود. آپراتود در ابتدا 2 مرتبه و با فاصله 1 ماه تزریق می شود و سپس تزریق آن هر 2 ماه 1 بار انجام می شود. آزمایش های بالینی نشان داده خطر ابتلا به اچ‌آی‌وی در افرادی که این دارو به آنها تزریق شده نسبت به کسانی که قرص های پیشگیری از این بیماری را مصرف می کنند تا 69% کمتر است. ارتباط میان سلامت دهان و بروز بیماری های خطرآفرین. محققان انگلیسی در یکی از بزرگترین تحقیقات علمی در نوع خود دریافتند بیماری‌های لثه با افزایش احتمال ایجاد بیماری‌های قلبی، عروقی و خود ایمنی ارتباط مستقیم دارد. در این تحقیق بزرگ، وضعیت سلامت بیش از 64,000 بیمار دچار پیوره مورد بررسی قرار گرفت. پیوره یک بیماری عفونتی در لثه‌ها و نسوج نگهدارنده دندان است. سپس اطلاعات مربوط به این بیماران با 25 هزار بیمار دیگر که سابقه بیماری پیوره نداشتند مقایسه شد. پس از حدود 4 سال بررسی، محققان اعلام کردند احتمال اینکه افراد دارای بیماری پیوره به بیماری‌های خود ایمنی، قلبی عروقی و افسردگی دچار شوند به ترتیب 33، 18 و 37% بیشتر از سایر افراد است. افتتاح بزرگترین نیروگاه بادی فراساحلی جهان. با آغاز به کار بزرگترین نیروگاه بادی فراساحلی جهان در انگلیس، این نیروگاه نخستین الکتریسیته خود را تولید کرد. این نیروگاه بادی به نام هورنسی 2 در آبهای ساحلی انگلستان قرار گرفته و قرار است در سال آینده میلادی با ظرفیت کامل الکتریسیته تولید کند. این نیروگاه بادی شامل 165 توربین است که در محدوده‌ای با وسعت 462 کیلومتر مربع مستقر شده. نیروگاه هورنسی 2 می تواند الکتریسیته مورد نیاز برای بیش از 1,300,000 خانه را فراهم کند.